سلام رفقای گل، خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید. تو ویدیوی امروز مستر بیست و رفقاش قراره بزرگترین پیتزای دنیا رو بخورن، اونم به صورت مسابقه‌ای با خفن ترین بخور دنیا جوی چسنات. راستش منم دلم پیتزا کشید نتونستم تحمل کنم، سفارش دادم بیارم. بریم سراغ ویدیو. این بزرگترین تیکه پیتزای دنیاست. الله وکیلی سایزو ببین. این پیتزا علنا 1.80 قدش، از کارد بلندتره. آسیب احساسی. اصلا نگاه هر چی میری تموم نمیشه، همجور تا صبح پیتزاست. خیلی گنده است خدا وکیلی. ایشونم جوی چسنات، سریع ترین خورنده مسابقه دنیا. بده بخوریم. ایشون نه تنها رکورددار هاتداگ خوری دنیاست، بلکه رکورددار یه عالمه چیز دیگه خوری هم هست. ببینید چه جوری میخوره. ماشاءالله. این داشمون علنا رکورد جهانی بیشترین رکوردهای جهانی رو داره. اصلا یه وضعی. قبل از اینکه بریم این پیتزای 8 کیلویی رو بخوریم، بذار ببینیم من و رفیقام چند کیلوییم. من و رفیقام رو همدیگه 243 کیلوییم. بعد بتونیم مثل آب خوردن جایی شکست بدیم. قدرت دست ماست. داشمون 100 کیلو بیشتر نیست. جان کوچولوتونم. خب جوی جان، این پیتزای رکورد جهانی طور خدمت شما. الان که شکمم خالیه، راحت رکورد زدم. حاجی این 4 کیلوه. انگار داری بچه یه کریسو میخوری. آره خب من راستش میدونی. حالا باید چیکار کنیم؟ اینم اسلایس پیتزای ما. حاجی خیلی گنده است. اگه نونه دورشو بخورم خفه میشم، ولی برای اون کلا یه لقمه است. وزن این دوتا پیتزا دقیقاً مثل همه و من و چندلر و کریس باید سعی کنیم که زودتر از جویی پیتزامون رو بخوریم. آره ما میبریم. ولی همونطور که قبلا گفتم، جویی واقعا هیولاست. اگه بخواد میتونه از 10 نفرم بهتر بخوره. حتی اگه بدون وقفه پیتزا رو بچپونیم تو دهنمون، شک دارم بتونیم زودتر از اون بخوریمش. اصلا چطور ممکنه؟ فهمیدی؟ به خودم هم بگو. شاید با خودت فکر کنین که امکان نداره این یه نفر بتونه بیشتر از این 3 تا مرد گنده بخوره، ولی ایشون یه مرد عادی نیست. جوی چسنات عجوبه‌ایه واسه خودش. علنا ایشون بهترین بخور کل دنیا. خب وقتشه شروع کنیم. جوی لطفاً شمارش معکوس خودت بهمون بده. 5 تا بچه‌ها حاضر باشید. نباید بذاریم بهتر از ما بخوره. بخوریم. بریم. خب به نام خدا هستم. اول بریدش. این چیکار میکنه؟ مگه جنگه؟ دیگه سریعتر از این نمیتونم بخورم. بابا درست بخور دیگه. داره همین الان اولی زمان هم میبره. تموم نشده. اون داره پیتزاشو تا میکنه. عمرن اگه ازش ببریم من کلا سیر شدم. خیلی کثافه. اندازه یه تنهایی درخت شده. اینا سوسولی میخورن اصلا. سریعتر از چیزی که باید میخوره. برو یکم اذیتش کن. ببینم چی کار میکنی دیگه. انگولش بده. میخوای یه کمکی بهت بکنم؟ اینجوری سخته آخه اذیت میشی. بابا این اصلا گوش نمیده، تو کمر رفته تو پیتزا. کلا تو رو نمیبینه، فقط این تراکتور داره شخ میزنه میره جلو. دارم میتره که حتی نمیتونم این لقمه که تو دهنم رو قورت باشه بدم. اینجوری خیلی راحت تره. یه گاز میزنی یه قلب پا پشتش. آره ولی مزه بدی میگیره. چی ناموسن چجوری اینجوری میخوری؟ من اینقدر معدم پره هر لحظه ممکنه عق بزنم. بعد تو هنوز داری میچپونی؟ بله فکر کنم حق با ایشون. همینجوری که داری فرو میکنی بگو ببینم حاضری در ازای 10,000 تا 5 دقیقه به فکت استراحت بدی؟ ببین یه سری تکون بده حداقل بدونم که الان اینجایی. انگار از ماتریکس خارج شدی. نه زیر بار نمیره. تو زندگیم هیچ کس انقدر واضح نادیدم نگرفته بود. داشمون به نیت ضایع کردن ما اومده و داره همین کارو من با میکنه. خودم میبرم، میترسم بخورتش. فقط خواستم دوباره یادآوری کنم که این پیتزا 4 کیلو وزنشه. یعنی انگار 10 تا پیتزای عادیو داری با هم میخوری. اصلا نگم براتون از شدت سیری داشتم میمردم. داش میبینم نصف راهو رفتی، واقعا تمومش میکنی؟ آره کاری نداره. جدی؟ شما از پسش بر نمیاد؟ نه بابا. برو پیتزاتو بخور، الان دیگه چاره‌ای نداره. خدا اگه بفهمم. شاید فکر کنید مسابقات خوردن خیلی حال میده، ولی خدایی نمیده. کمتر حرف بزنین بیشتر بخورین. نگاش کنین لپاش رگ به رگ شده. احساس میکنم پیتزا زده شدم. راستشو بخواین خیلی هم از پیتزا خوشم نمیاد. منم احتمالاً تا یه مدت لب پیتزا دیگه نزنم. داره اعصابم خورد میشه. پیتزای منم رسید. A few moments later. بچه این مینیتزا جدیدای شیلا رو نمیدونم دیدید یا نه. من بار دوم دارم میگیرم. خیلی باحاله. اینجوری میشه یه دستی خوردش. آدم قشنگ میتونه هم کارشو بکنه هم غذاشو بخوره. یعنی قشنگ یه دستی هم ردیفه. میتونم اینطوری پیتزا بخورم، اصلا راه نداره. حاجی پشمام چه میخوره دوستمون. نیم مترش بیشتر نمونده. اون انقدر پیتزا داره، ما تقریبا 2 برابر اون هنوز پیتزا داریم. حتی نزدیکم نیستیم. داداش ما تو رو دعوت میکنیم که بیای کمک. باشه. بسم الله. آخرش دیگه بالا میاری. بچه‌ها دوباره به خودتون روحیه بدید. یه بار دیگه تلاش کنید. هر گازش 3 لقمه است.
اینا من دم سطل آشغال میخورم. کی فکرشو میکرد بهترین خورنده دنیا انقدر خوب بخوره؟ مجبور شدم بگم یکی دیگه هم بیاد کمکم. حاجی دیگه عمرم بتونه جویی از 5 نفر بیشتر بخوره. بیا اینجا تایلر. دمتون گرم بابا، داشتم از گشنگی میمردم. تایلر مثل جویی بخور. میگم تایلر میشه این چیزایی که تو دهنت رو نریزی روی اینا، ما قرار بخوریم. اصلا اینجا یه وضع کثافتی شده. جون مایه میذارم اسم که اصلا بیشتر خوردم. دستا تا آرنج پیتزایی شده. داره چیکار میکنی؟ جوی شل کن برنده توی. وای پشمام طارق، تو رو خدا این شکمشو بگیر. به خدا قبلا لاغرتر بود، الان اینقدر شکم داره. الان قشنگ یه 4-5 کیلویی غذا تو معدهشه. چیزی نمونده تموم کنه. من تقریبا 10% چیزی که این دوستمون خوردم و الان دارم گریه میکنم از درد. جا داره بگم که این چالش از شمردن تا 100,000 سخت‌تر بود. دلم میخواد برام خونم. گلاب برو تو، من برم. چندلر دیگه بر نمیگه. فکر میکنی اگه معدت به حرف بیاد چی میگه؟ جر خورد. به نظرم این دفعه خیلی طول کشید، ولی اوضاع مثل اونا خراب نیست. داریم تلاشمون رو میکنیم. من دارم میمیرم. آقا سگ تو ضرر، دوست تایلر هم آوردیم کمک میکنه. جکسون چشم امید همه ما به گازه توئه. تایلر اندازه چیزی که تو دست دوستشه. کارل چرت و پرت نگو، بذار بخوره بچه. مطمئنم معده جویی به زودی پر میشه. بچه‌ها با قدرت بخورید. خدایی عجیبه که جویی چستان داره از همه ما رو هم بهتر میخوره. اصلا برام منطقی به نظر نمیاد. ولی خب حتما یه دلیلی هست که ایشون رکورد داره بهترین غذاخور کل دنیا. برش خوبه خدایی. آقا هر کی پشت صحنه است بیاد. داستی تو هم بیا. الان 7 نفر آدم در برابر جویی چستنات. لقمه آخرم بزنه دیگه تمومه. بچه اگه بتونیم شکستش بدیم بهتون $100,000 میدم. حله بخورین. یعنی $100,000. کاش زودتر گفته بودم، احتمالاً میبردیم. ببینم جیمی حالت خوبه؟ اصلا حالم خوب نیست. جون هر کی دوست داری شل کن. ما داریم میمیریم. موس نکن خودتو، برو تماشا. همه با هم جویی. چندلر تنها کسی که همیشه تیم حریفو تشویق خب میکنه. داره میبره، چیکار کنم؟ ببین اون قشنگ پیتزای 2 متری گنده داشت و تنها چیزی که ازش مونده همین 4 تا لقمه‌ایه که اینجا. بچه‌ها متاسفانه باید اعلام کنم که ما باختیم. لقمه آخرم برو بالا. خود پشمام. سخت بودم و قلقش دستم اومد. آب خوردن خیلی کارم رو راحت‌تر کرد. آره معلومه. حالا باید بره رو وزن ببینیم چند کیلو شکمو شده. داشته باش. ما قبل از شروع وزنش کردیم، ایشون 103 کیلو بود. بریم ببینیم حالا چند کیلوه. یکی از سخت‌ترین چالش‌های عمرم بود. برو رو ترازو بیا ببینیم چقدر وزن اضافه کرد. امکان نداره جویی 9 کیلو سنگین تر شده. بذار برم یه ترازو دیگه هم بیارم. جویی برو بالا. آره 113 کیلو. جویی داداش تو رسما 9 کیلو اضافه کردی. چالش راحتی نبود، ولی خوشحالم که تونستم تمومش کنم. وقتی رفتم سراغ نیمه دومش گفتم وای دارم میترکم. بعدش هم که شما کلی کمک آوردین. آره جدی؟ واقعا روحیه گرفتم. تو الان علنا 9 کیلو پیتزا و آب تو شکمته. چجوری حس ممکنه؟ می‌کنم باد کردم، خستم، نه ندارم، یکم طول میکشه تا سر پا بشم. همونطور که میبینید ما سه تا قبلا 243 کیلو بودیم و الان رو هم دیگه 248 کیلویم، یعنی 5 کیلو اضافه کردیم ولی باختیم. و به مناسبت برنده شدن جویی ما بهش این جایزه پیتزایی رو تقدیم میکنیم. قربون دستت. مطمئناً به خفنی بقیه جایزه ها و کمربندایی که داری نیست، ولی خب امیدوارم کافی باشه. گرفتن این جایزه از قبل سخت‌تر بود. هیچ وقت مجبور نبودم انقدر بخورم، ولی کیف ممنون دادم. که اومدی. خواهش میکنم. اگه دوست داری بازم از این ویدیو ببینی حتما به کانال ما سابسکرایب کن، چون قراره یه عالمه ویدیوی دیگه هم بسازیم. پس لطفا سابسکرایب کن، زنگوله هم روشن کن و تو ویدیوهای بعدی میبینمت. Mr. B6000, oh, Mr. B6000, yeah, you know his name. He changed it once or twice, but I think it's here to stay. رفیقامون انقدر پیتزا خوردن حالشون بد شد، ولی ما که لذت بردیم. خلاصه که بچه این مینیتزای جدید شیلا خدایی باحالن. این حالت یه دستیش خیلی کارو راحت میکنه. به قول خود شیلا مینیتزا نوت جدید پیتزایی. به نظرم شما هم امتحان کنید، خدایی خوشمزه است. دمتون گرم و تو ویدیوی بعدی میبینمتون.